در دامی برامی خودتان خوش آمدین دوستای عزیز. دامی برامی نسیم صبح است و قسمی که در اول گفتیم یک استاد خیلی خوب را دعوت کردیم و البته هم استاد هستن و هم مسئول نهاد امید دوباره بانو سیما استانکزی در کنار ما هستن. برشان سلام تقدیم میکنیم و امید میکنیم جور صحتمند باشن و صبح خوب و خوش همچنان آغاز کرده باشن. تشکر، زنده باشین. ما هم عرض سلام و ادب صبح بخیر دارم بر تمام عزیزان که همین اکنون بیننده تلویزیون بیگ هستن و در زمان از شما هم تشکری میکنم که این برنامه زیبا رو در یک ولایتی که اصلا امکانات بسیار کم داشتن ساخته شده و هر روز تعداد از خانما و جوانا از این طریق مثلا برای دگرها معرفی میشن، اینجای بس افتخار است. خیلی ممنون خانم سارنگزی و باز هم خوشحال هستیم که امروز شما را داریم به برنامه خود. در آغاز برنامه شاید در مورد فعالیت ها صحبت بکنین که چه فعالیت هایی را دارین در پالیزی که استاد مکتب هستین، دیگر فعالیت هایی در اجتماع هم دارین یا نه؟ ما اگر در مورد کار و فعالیت های خود بگیم یک تعداد دوستا باز نگن که تمام وظیفه رو ای گرفته در حال که همه وظیفه به شکل مجانی هست و هیچ گونه امتیاز نداریم و در کنار از اینکه معلم هستم مسئول نهاد امید دوباره که جدیدن افتتاح به فعالیت آغاز نموده هستم و در ضمنش مسئول ولایتی دفتر ایتو هستم که از انتخابات نظارت میکنیم و همچنان وقت نا وقت با رسانه ها هم همکاری دارم و قبلا من در بخش رسانه ها کار میکردم. تجربه 10 ساله از رسانه ها دارم با رسانه های مختلف، مثلا باور امروزی که قبلا این را به نام رادیو آزادی و بعدا بیان شد یاد میکردن، خبرنگار ولایتیشان البته در بخش پشتو از ولایت جوزجان بودم و در ضمن با IWPR یا اینستیتوت جنگ و صلح کار کردیم در بخش تدویر مناظره ها در ولایت جوزجان و همچنان با خبریال ویب پارنه و توان پرودکشن و چند رسانه دیگه هم هست و گاه گاه با رادیو بی بی سی هم همکاری داشتم و بیشتر جوانا را من به برنامه یک برنامه دارم به نام جرگه دو معرفی می کردم و در کنار از این گاه گاه با بعضی از نهادها هم همکاری داریم و به خاطر حقوق زنها هم کار میکنیم. فعالیت هایی هست که ما همیشه انجام دادیم و در حال انجام دادنش هستیم به خاطر که این وظیفه خود و مسئولیت خود بسیار خوب. یک خانم خیلی پر افتخار هستین که وظیفه خیلی خوبتر را دارین، مثل از اینکه گفتین آن کنم و همتانان رو بگین که تمام پول و تنام درآمد خانم سانکزهی دارن دقیقا کار میکنن. بسیار خوب. بسیار خوب. و از بانو سیما سانکزهی میشه بر ما بگین از نهادتان که نو ایجاد شده کدام فعالیت ها رو این نهاد در جوزجان انجام میده؟ چون یک نهاد است که تازه ایجاد شده و بیشتر ما چیزی که ما او را نیاز میبینیم در بخش صلح اجتماعی است که یکی از پدیده های بسیار مهمه در اجتماع و در زندگی روزمره ما و شماست. در این بخش ما کار میکنیم، در بخش مهربانی، در بخش ترویج مهربانی، لبخند و همپذیری و بخشایندگی، در این بخش ما بیشتر کار میکنیم و همچنان یک سوژه مهم دیگه که ما روی از او بیشتر کار میکنیم حس و وطن دوستی در بین جوانان است که امروز اگر هر مشکل را که ما در کشور میبینیم اما منبع اساسی از این عدم موجودیت حس وطن دوستی است، اگر این در بین جوانان و در بین جامعه دوباره مثلا امی حس دوباره پیدا شود، من مطمئن هستم که چالش های زیاد را که ما امروز در کشور خود داریم ای از بین خود رفته و امروز اگر ما با می چالش ها مواجه هستیم اینمی موضوع اساسی است که حس وطن دوستی ما ضعیف شده. هر کسی را که ما مثلا میبینیم در اینجا همگی میگن به ما چی، ولی اگر ما و اگر سفر داشته باشن به کشور خارج اونجا همه قوانین بسیار به شکل خوبش رعایت میکنن، اما متاسفانه وقتی که به میدان هوایی افغانستان پایان میشن باز همه چیز و همه فرهنگ فراموش میکنن و با مو حس به ما چی برمیگردن و امو حب وطن خود دوباره فراموش میکنن که وطن سر ما چی حق دارن و مسئولیت ما من حیث یک جوان در کنار وطن و هموطنهای ما چیست. بله واقعا. بله. و موضوعاتی که خوب اشاره کردین واقعا زیربنایی هست به خاطر ساختار کشور خوبتر. اگر امروز افغانستان واقعا این مشکلات را که داره همین است که ما اصلا حس وطن دوستی نداریم، حس انسان دوستی نداریم، اصلا مهربونی در وجود تک تک ما افغانا هست بین رفته و
لبخند خو اصلا فراموش کردیم. موارد هست که مثل از اینکه اگر ما بخوایم یک درخت را به ثمر برسیم، ریشه هایش هست که باید مستحکم شود. پس این موارد که شما یاد کردیم برنامه‌ای که در بخشا میگیرین، ریشه هایی هست که ما میتونیم یک افغانستان خیلی مستحکم را و پر ثمره را به بار بیاریم. پس دوستات میشه بگین که تا امروز چقدر برنامه تطبیق شده، آیا کدام تطبیقاتی که داشتین تا به امروز، آیا کدام نتیجه هم حاصل کردین بین چند جهان عطا بوده باشه، میتونه یک نتیجه خوب تر باشه؟ دقیقاً ما تا جایی که مثلا در بین جوانوشتیم، برنامه هایی را که گرفتیم یا گفتمان های خودمونی را که گرفتیم، یا مثلا ما بیشتر در از استادا که چون در جاهای اکادمیک کار میکنم، خاصتا استادای پنتون و من خودم، من حیث استاد که در مکتب هستم، از شروع ما باید این حس بر اطفال خود بتیم و حتی در خانواده های کار باید انجام بتیم و اولاد خود با روحی و تندوسی و وطن پرستی باید تربیت کنیم. تا جایی که ما در این بخش کار کردیم، ما واقعا نتیجه مثبت گرفتیم، نتیجه خوب گرفتیم، ولی نمیشه که ما این را با یک مدت بسیار کوتاه خلاصه کنیم و بگیم که ما مدت یک سال میشه در این بخش کار میکنم و باید ما دفعتاً یک نتیجه بسیار کلان نه خیلی، باید سالها و سالها کار شد. آهسته آهسته، چون ما در یک کشور زندگی میکنیم که 40 سال میشه یا 14 میشه که داریم با جنگ مصروف هستیم و این کار ساده نیست که مثلا از هان مردم که یک بار خشن عادت کردن، جنگی عادت کردن، این را دوباره به طرف صلح بیاریم. آهسته امید خود از دست ندادیم و کار میکنیم، نتیجه خوب را تعالی مثل از اینکه امید دوباره هست، ما هم امید دوباره داریم که بتانم افغانستان زیبا را داشته باشیم. ممنونم. و بانو سیمو سالنگزایی میشه در مورد امی یک چیزی که برای ما گفتین، خیلی از دوستا وقتی که از خارج میای افغانستان میدان هوایی تا میشن و میگن اما حس منفی که دارن، میگن به ما چی همین حس چرا میداشته باشن؟ خب ما قبلا گفتم نه که حس وطن دوستی در این کشور ضعیف است. و همین حس چرا دارن؟ چرا نمیخواین که افغانستان مثل کشورهایی که پیشرفت کردن؟ خب چرا نمیخواین؟ بمی موضوع میایم که دلیلش چی است؟ ایره ما نمیتونیم که مثلا برای به حساب امروز ما ایره خلاصه کنیم. ما گفتم که 14 هست که ما با جنگ مقابل هستیم و جنگ است در این کشور و بزرگای ما اصلا این را فراموش کردن که مسئولیت ما چی است، وظیفه ما در کنار وطن چی است، به می شکل فامیلایی را فراموش کردن که وظیفه ما در قسمت پرورش اولاد ما چی است. قبلا مردم مثلا بر اولاد خود حس وطن دوستی می داد. من یک معلم هستم، یک مثال بسیار خوب را برتان میارم. اولیای طلاب شو اولاد خود به مکتب میارن، ولی بارها من تقاضا را از فامیلا میکنم که لطفاً حداقل اگر هفته یک بار نمیتونین، در دو هفته یک بار، اگر در دو هفته نمیتونین، حداقل در یک ماه شما باید بیاین، احساس مسئولیت کنین، پرسان کنین چی سک همه چیز فراموششان شده، مثلا همه چیز گذاشتن یکی به گردن دیگه، میگن که معلم است دیگه، معلم است، در حالی که مثلا شاگرد میایه به مکتب باید و والدین باید متوجه بکس اولاد خود باشه که اولاد ما مثلا کتابچه داره، قلم داره، نداره، تقسیم اوقاتش امروز چی را میخونه، چی را نمیخونه. اینی چیزایی هست که ما امروز مثلا ضربه بسیار کلان را دیدیم و همیشه میگن که برو دیگه. حتی ما وقتی که ازیاد تقاضا میکنم یا مثلا اولاد خود به خاطر شامل کردن به مکتب میرن، می خیر است حداقل یک دو ساعت خو از کوچه جمع می باشه. یعنی وظیفه مو اینی نیست که مثلا ما طفل تو را نگاه کنیم، وظیفه مو اینی است که ما باید تعلیم بتیم و وظیفه والدین است که بر اولاد خود باید تربیه درست بتن. اینی مسئولیت هایی است که ما نمیپذیریم. دقیقا. و امروز با اینمی مشکلات و اینمی چالش ها مواجه شدیم و این مشکل ما صرف به حساب از این نمیبینیم که جوان ما احساس نداره، جوان ما از طفولیت به احساس تربیه شده. برمیگرده به نهاد زیربنایی خانواده، برمیگرده به این روحیه تربیه شده، چون از اول پشت از این کس نگشته، طفلش مثلا بیرون میره کس پرسان نمیکنه که والدین امی احساس نمیکنه که این طفل مصوب تا حال برآمده کجا هست، چی میکنه، با کی هست. هر مشکل را که امروز ما در جامعه خود میبینیم، امو ریشش به گفته برادر ما برمیگرده به خانواده، که خانواده ها به تفاوت هستند. اگر حس وطن دوستی را امروز جوان ما نداره، در خانواده ها رایج نشده،
اصلا همی فرهنگ از خانواده ها جمع شده. این مشکلات هست که ما امروز با این روبرو هستیم و موجی هستیم و داریم مبارزه میکنیم، ولی باز هم امید خود از دست ندادیم، ما هم کار میکنیم تا بتانیم یک افغانستان زیبایی را دوباره داشته باشیم. آرزوی هم و افغان ها اساسا مهمتر، اول صلح و باید هم بتانیم با این زیربنا ها هر وقت صحبت میکنیم. خب استاد، چقدر مدت میشه که شما مشغول درس و تعلیم هستید؟ حدود 15 سال میشه. در کدام مکتب؟ ما در مکتب لیسه قزنچی همونجا مکتب خوندیم، فارغ شدیم و دوباره سال 1382 فارغ شدیم و در 83 دوباره به صفت معلم به اونجا مقرر شدیم. بسیار خوب. استاد، زمانی که البته متعلم بودین، آرزویتون این بود که یک روز بیاین استاد شوین؟ دوباره یک آرزوی های بزرگتره بود؟ چیز بسیار جالب است که هیچگاه نمیخواستم معلم شوم. برای چیزی که میخواستین شده؟ چون من با چیزی که عشق داشتم، یکی یک چیز را به عنوان وظیفه و مسلک انتخاب میکنین، یکی یک چیز را به عنوان عشق میپذیرین در زندگیتون. من عاشق ژورنالیسم بودم و خیلی دوست داشتم، حتی به حد دوست داشتم که من گاه گاه به مکتب هم با خود یک رادیوگک خرد می بردم و همیشه اخبار و رادیو را مشنیدم، خصوصا رادیو بی بی سی را بیشتر تعقیب می کردم، برنامه‌اش زیادتر خوش داشتم و دیگه امکانات هم نبود و وقت مثل که امروزی امکانات هست و وقتی امکانات نبود بیشتر من رادیو مشنیدم و قدر دوست داشتم رسانه را که حتی آرزوی از زیر داشتم کاش هم سفر زندگیم هم یک کس باشه که ژورنالیست مخوانده باشم، ژورنالیست باشم. بسیار خوب. بسیار خوب. خب بانو سیما، ما زیادتر شنیدیم بانو سیما سانگزی با هر جای کار کرده و تجربات زیاد داره، میشه از فامیلتان بر ما بگوین و در پالوی قدر کارا را که انجام میتین چطور به فامیل خود رسیده میتونین؟ به نظر من هر کس باید در زندگی خود یک پلان مشخص داشته باشه و اگر پلان داشته باشین شما همیشه میتونین در هر عرصه که پا میگذارین به اونجا موفقانه و کار هم انجام میتین و حمایت فامیل خود هم به دست میداشته باشین. فامیل همیشه با ما بود و مرا همیشه تشویق کرده، همیشه حمایت کرده و اگر من امروز هر چی هستم از برکت فامیل خود هستم، به هر جایگاهی که رسیدم و این موقف یا این دستاورد من نیست، در حقیقت دستاورد فامیل ما است. و به حساب از اینکه اگر ما یک پلان مشخص داشته باشیم ما میتونیم به همه کارهای خود به شکل بسیار خوب رسیدگی کنیم. من از خود تعریف نمیکنم، خوش ندارم خود صفتی شوه، ولی آنچه که حقیقت است هیچگاه بین افغان ها یک رواج سیالی و شریکی و رفت آمدی گپو است. من به شکل منظم به تمام دوستای خود هم رسیدگی کردیم و هر سیالی و شریکی کس او را هم ادا کردیم و انجام دادیم و در پولش هم کارهای را انجام دادیم، کارهای خانه را هم انجام دادیم، بر اولادای خودم رسیدگی کردیم، مثلا اولادای من از طرف شوکتشون درس میخوانم و تا من گفتم تا فامیلم روی اولاد خود زحمت نکشه مکتب نمیتونه، مثلا یک معلم بر ده یک ساعت نمیتونه، مثلا در حدود 20-30-40 نفر مثلا به شکل درست استش بر هم رسیدگی کنه. در حقیقت باید فامیل هم همکار باشه، بر اولادای خود هم رسیدگی میکنم و حتی به مو پخت پزه که مثلا اونا علاقه دارن به او هم رسیدگی کردیم و به کارهای بیرون خود هم به شکل بسیار خوبش رسیدگی کردیم و هم از کارم بزیست داریم. بله، خانم سانگزه یک خانم خیلی موفق هستیم. صاحب چند طفل هست این استاد؟ من صاحب 3 طفل هستم، یک دخترک دارم 2 پسر دارم. بله، و چی آرزو دارین به اطفالتان که اونا بزرگ شوند؟ چی موقعیت های را از آن خود بسازم؟ و شما از حال پلان و برنامه داشته باشین برایش که هر طفلتان در این موقع تا باید برسه یک روز؟ من نمیخوام چیز را به بالای کس تعمیل کنم. هر کس از خود خواست و آرزو داره، چیزی که خاص طفلم باشه من با او موافق هستم و من او را دمو بخش حمایت میکنم. بسیار خوبی، تو خودم خواست شما ندارین که اطفالتان یک روز این خاص هر والدین هر پدر مادر است که مثلا اولادش خوب درس بخونه، زحمت بکشه و بالاخره یک روز مستر خدمت به وطن و کشور خود مردم خود شوه. ولی این را نمیخوایم تعمیل کنم که من مثلا طب خوش دارم یا من مثلا ژورنالیسم خوش دارم، اولاد من باید طب بخونه، ژورنالیسم بخونه. من این را به خواست خودشان میسپارم که خودشان هرچی را انتخاب میکنن، یا آزادی را باید داشته باشن. امروز یک مشکل اساسی جای ما همین گونه هم هست، مادر پدر میخواد فرزندشان طب بخونه اما همون فرزند به طب اصلا علاقه نداره. زمانی که تعمیل میشه یک روز در
نصف را همون پنزه اعلام میکنه و میتونه بی سرنوشت باشه یا میتونه از روی فرار از کشور باشه. بسیار مشکلات هست که این در خانواده هست و کاش که هم پدران و مادران مثل شما باشن که بتونن وقت بذارن به فرزندانشان که اونا چی رو انتخاب میکنن تا باشه در اون رشته تشویقشان بکنن تا باشه با پای یک مال برسن. سلامت زنده باشیم. در جمله تان میخوایم یک چیزی بگویم، والدین امروز بیشتر تلاش دارن که اولادشان به خاص خودشان بگذارن. بله، اما بسیار محدود هستن این قسم خانواده. ما خانواده هستن که میبینیم البته میگن پسرم باید دکتر شوند و اگر پرسانم بکنی پدر مادر چی میخواه از اطفال، میگن پدر مادر میخواه اگر روز من دکتر شوم. پس این گونه امو انگیزه که پدر مادر دارن انگیزه را اون طفل میگیرن. بله، امین قسم باز اونا هم رشد میکنن. بله، تشکر استاد که تشریف آوردین. پیام های اخیر تانو میداشته باشین. پیام خاص ندارم، از جوانا تقاضای امی هست که بیاین تعصب کنار بگذاریم و دست به دست هم داده به خاطر آبادی کشور قدم بگذاریم و آرزوی صلح سرتاسری در کشور داریم. خیلی ممنون، شما هم آرزوی موفقیت بیشتر داریم. سلامت باشین. تشکر.